سلام خدمت همه دوستان و بینندگان عزیز. حالتون چطور؟ آریان رسولی پور هستم. امیدوارم هر جا هستین خوب و خوش و سلامت باشین و به یکی دیگه از ویدیوهای کانال یوتیوب من خیلی خوش اومدین. خب موضوع ویدیو امروز ما در مورد نقل قول مستقیم و غیر مستقیم هست. اما نقل قول مستقیم چیه و چه فرقی با نقل قول غیر مستقیم داره؟ با من همراه باشین تا بهتون امروز توضیح بدم. ببینین مثلا تو زبان فارسی یه زمانی من میگم من به یک کتاب نیاز دارم. خب اگه بخوایم نقل قول مستقیم بکنیم میگیم او یا آریان گفت که به یک کتاب نیاز دارد. خب آریان گفت من به یک کتاب نیاز دارم. ببخشید آریان گفت من به یک کتاب نیاز دارم. خب وقتی ما میگیم آریان گفت من به یک کتاب نیاز دارم، یعنی اینکه دارین از قول من نقل قول مستقیم انجام میدین. اما نقل قول غیر مستقیم چیه؟ دقت کنین، همینجا نکته است. او گفتش که به یک کتاب نیاز دارد. در این صورت ما نقل قول غیر مستقیم انجام دادیم. خب من برای توضیحات بیشتر تصویر خودم میبندم تا مثل همیشه اسلاید نمایش داده بشه و بهتون بیشتر این موضوع رو باز کنم براتون. خب بله، همینجور که میبینید نقل قول مستقیم و غیر مستقیم در برابر هم. نقل قول مستقیم به حالتی گفته میشد که عین جمله شخص ثالث بدون کم کاستی منتقل بشه. خب در نقل قول غیر مستقیم اما عین جمله نقل نمیشه. خب از تفاوت اصلی و بنیادین این دوتا حالت اینه که توی یه حالت که ما نقل قول مستقیم داریم همون جمله رو بدون کم کاستی منتقل میکنیم، مثل این که مثلا بگیم آریان گفت به یک کتاب نیاز دارد. این در این صورت نقل قول غیر مستقیم انجام ده. اما بگیم که آریان میگه من به یک کتاب نیاز دارم، این میشه نقل قول مستقیم. یعنی که ما میگیم همون جمله رو بدون کم کاستی آریان میگه من به یک کتاب نیاز دارم. این مستقیمه. For more examples, example 1. He said you are rich. It's direct speech. خب نگاه کنید، direct speech یا نقل قول مستقیم. اینجا یه مثال اول اومد براتون. He said او گفت شما پولدار هستی. این نقل قول مستقیمیه. اما مثال دوم که مثال نقل قول غیر مستقیمه میگه example 2. He said that او گفتش که I was rich. He said that I was rich. یعنی که او گفتش که من پولدارم. این نقل قول غیر مستقیمه. Next slide please. Converting. خب حالا اینجا چند قاعده در مورد نقل قول مستقیم و غیر مستقیم تبدیل اونا به همدیگه بهتون توضیح میدم در موردش. اگر جمله مورد بحث واجده، یعنی دارای یکی از زمانهای حال ساده، حال استمراری و حال کامل و یا آینده ساده باشه، در این صورت در جمله نقل قول در جمله نقل قول کافی است فقط ضمیر را بر اساس جمله‌ای که گزارش میدیم تغییر بدیم، ولی زمان جمله را تغییر نمیدهیم. برای مثال he said that he will sing a song in a party. خب همینجور که میبینید ما جمله برای گزارش این جمله کافی فقط ضمیر را بر اساس جمله گزارش تغییر بدیم. جمله گزارش چیه؟ جمله‌ای که بعد از that میاد یا بعد از کاما و ویرگول میاد در نقل قول مستقیم، اونو میگن جمله گزارش. در اونجا ضمیر رو بر اساس اون تغییر میدیم اما زمان رو تغییر نمیدیم، یعنی تنس رو تغییر نمیدیم. خب اگر جمله گزارشی ما، یعنی جمله بعد از تنس، جمله بعد از that یا کاما ویرگول یکی از زمانهای گذشته ساده، گذشته استمراری و گذشته کامل و غیره باشد، این زمانهای گذشته در کل باشه، در این صورت میبایست طبق قانون عقبگرد زمانی یک زمان جمله را به عقب برگردونیم. خب ما معمولا برای تغییر زمان در نقل قول ها از قانون عقبگرد زمانی استفاده میکنیم. یعنی اگه حال باشه تنس رو یه زمان میبریم عقب به گذشته، اگه گذشته باشه باز یه زمان عقب میبریم به گذشته دور، ماضی بعید. در اسلاید بعد توضیحات بیشتری و مثالای بیشتری از این میبینین، از عقبگرد زمانی منظورمه. خب این جدول خوب
نگاه کنین، اسکرین شات بگیرین و یا یه جای یادداشت کنین تا همیشه داشته باشین و ملکه ذهنتون بشه. اگه ما حال ساده در نقل قول مستقیم داشته باشیم، بخوایم تبدیلش کنیم به نقل قول غیر مستقیم یا indirect speech، تبدیل به گذشته ساده میکنیم. ببینین یک زمان به عقب برمیگردیم. اگه حال استمراری داشته باشیم، اونو تبدیل به گذشته استمراری میکنیم، باز یک زمان به عقب برمیگردیم. آینده ساده رو تبدیل میکنیم گذشته در آینده، مثل وود اینا دار دستش. گذشته نقلی رو به گذشته دور تبدیل میکنیم، گذشته ساده رو به گذشته دور. پس همیشه ما گذشته ساده و گذشته نقلی رو به ماضی بعید یا گذشته دور تبدیل میکنیم. خب حالا می رو چیکار میکنیم؟ به might تبدیل میکنیم. هم must رو به had to، با مدالا اینجوری رفتار میکنیم. can رو به could، will رو به would، همین آینده در گذشته. have to رو به had to، should رو به should، یعنی should رو بدون تغییر میذاریم چون should گذشته نداره، شکل ماضی نداره. has و have رو به تبدیل به had میکنیم، شکل گذشته شون. اما is و are چی میشه؟ آفرین، was و were. was و were چی میشه؟ had been، ماضی بعید. در اسلاید بعدی هم میبینین که ما بعضی صفات و قیود یعنی قیدها رو هم میتونیم به زمان قبلش برگردونیم، یعنی عقب گرد زمانی بهش بدیم. مثلا now بگیم then، yesterday بگیم the day before یا the previous day. خب قبل از دیروز یه روز قبل دیگه، پریروز که نداریم تو انگلیسی. ago میشه before، tonight میشه that night، today میشه that day، tomorrow میشه yes the day after، the following day، the next day. خب فردا پس فردا نداریم، میگیم the day after، the day after، the following day، the next day. next week، month or year بعدش میاد the following week، month، year، the week and so on. last month، last week، last year قبلش میاد the week، the month or year before. خب از هر چیزی میخوایم قبل از هفته یا ماه یا سال بیایم ده اون واحد بلا before. خب اینم از درس امروزمون. مرسی که با من همراه بودین و در کانال یوتیوب من شرکت کردین. لطفاً لایک، سابسکرایب و زنگوله فراموش نشه. تا دیداری دیگر همه شما رو به خداوند میسپارم. خدا یار و نگهدارتان. Goodbye. Farewell.